خاله اینو ببینید، فرهان برام خریده. ماشاءالله خوشگله. خدا شما دوتا رو همیشه خوشحال نگه داره. فرهان برای تارا نیاوردی؟ راستش حواسم نبود. حواست باشه، الان یه مسئولیت نه بلکه 2 مسئولیت به عهده داری. چشم مادر. تو چرا خشکت زد؟ چیزی نیست. تو به چی فکر میکنی؟ غذا تو بخور. نه چشم خاله. شما از من دلخورین؟ نه بابا، من چرا باید ازت دلخور باشم؟ چون همچین حقی نسبت به تو ندارم. راستش فکر میکردم تو منو دوست خودت قبول داری، اما شاید تو منو لایق دوستی هم نمیتونی. نه فرهان، موضوعی نیست. اون دستبندو به خاطر زنداداش زرین از دستم در آوردم. من نمیخوام اون رو ناراحت کنم. من نمیخوام اون به خاطر من احساس ناامنی بکنه. هرچی فکر میکنی برات خوبه همون کارو بکن. و من اینو از روی دلخوری یا ناراحتی نمیگم. من فقط به این دلیل میگم که تو همون کاریو بکن که خوشحالت میکنه. چون خوشحالیت برای من مهمتر از همه چیزه. نمیفهمم که باید ازتون تشکر کنم یا ازتون عذر بخوام. نمیخواد چیزی بگی. خودم میفهمم. حالا برو پیش مادرت.